سلام، حالتون چطوره؟ خیلی خوش اومدید به کانال خودتون. امیدوارم که عالی و بی‌نظیر باشید. روز بسیار خوبی رو تا اینجا گذرونده باشید. من شراره هستم و اینجاییم تو با هم دیگه توی این انرژی خوانی کوتاه روزانه بپردازیم به اینکه از طریق کارت های لنورماند به لحاظ شرایط احساسیتون ببینیم چه پیام میتونیم دریافت بکنیم که مختص همین الانتون باشه و به ارتباطاتتون کارتامون میپرن. در واقع ارتباطش به ارتباطات شما رو بررسی بکنیم، ببینیم که چه چیزی میتونه در انتظار روابطتون باشه، چه کار باید بکنید، یا مطلبی وجود داره راجبون ارتباط به خصوص که باید به گوشتون برسه. خلاصه که میخوایم حسابی بپردازیم به موضوع همین الان رابطه و اون چیزی که این رابطه بهش نیاز داره. خب برای این کار میخوام بهتون 2 تا گزینه بدم و لازمه که شما بین شمع بنفش و شمع نارنجی یکی از این 2 تا رو انتخاب بکنید. میتونید روی 2 نفر نیت بکنید و هر شمع به نیت 1 نفر باشه، یا اصلا به طور کلی میتونید 2 تا گزینه رو همزمان گوش کنید اگر حس میکنید انتخاب کردن براتون روی 1 نفر سخته. خب پس شما آزادانه انتخاب کنید. من خوب بر میزنم انرژی های همگانی رو دریافت کنم تا بتونیم بهترین پاسخ ممکن رو برای این ارتباطات به شما بدیم. حتما اعلام بکنید که در این همسوی آماده دریافتید و آماده دریافت بودنتون رو با لایکتون در واقع نشون بدید، یعنی بنویسید و لایک بکنید. خب بریم ببینیم چه خبره و در مورد چه موضوعاتی قراره با شما صحبت بشه. این رو میذارم کنار شمعای انتخابیتون که بتونید بهتر ارتباط برقرار کنید. خب بگید ببینم انجام شد؟ نیت کردین، انتخاب کردین؟ بریم که شروع کنیم. میتونید بچه ها ریدینگتون رو نگه دارید، انتخاب کنید. من از هر کدوم از اینها میخوام 3 تا کارت رو دریافت بکنم. اون چیزی که اینجا سعی داره در موردش به شما بگه. خب این هم کارت های شما. بسیار خب، با گزینه اول شروع میکنیم. ببین اون چیزی که اینجا سعی داره به شما بگه، اول از همه این که حواستون را به اون فردی که روش نیت کردین جمع کنید. این فردی هست که حداقل 2 تا چهره داره، 2 تا شخصیت داره و میتونه ماسک به چهره داشته باشه و حقایق رو پنهان کنه یا دروغ‌هایی توی ارتباط با این آدم قطعا ممکنه به گوشتون رسیده یا از الان به بعد برسه. یعنی با این آدم احتیاط شرط عقله، چون من با توجه به شرایطی که اینجا دارم میبینم این آدم نمیتونه صداقت کافی داشته باشه. میتونه هر زمان بسته به منافع خودش به یه شکلی عمل بکنه و این میتونه در نهایت بخشی از رویاهای شما رو در جهت عاشق شدن و یک رابطه امن و فوق‌العاده داشتن رو زیر سوال ببره. ببینید شما به دنبال یه رابطه پایدارید، دلتون میخواد یه رابطه سرشار از آرامش خاطر، امنیت، ثابت یا بدون نگرانی داشته باشید و عمیقاً احساس میکنید که یک همچین چیزی رو با تمام وجودتون اگر داشته باشید حال دلتون خوبه و آرامش رو دارید. اما ما با آدمی طرفیم که اینجا سعی داره بهتون میگه نوسانات احساسی داره، نوسانات خلق و خو داره، یا اصطلاحاً خیلی خودشو قبول داره، خیلی خودشو دوست داره، غرور کاذب زیادی در این آدم هست، خودشیفتگی در این آدم هست و یه مقداری تصویرسازی ذهنی شما برای ارتباط عاطفی خیلی قوی و داشتن یه چارچوب خیلی خوب با این آدم دستخوش تغییرات شده یا ممکنه که دستخوش تغییرات بشه. پس اگر پلنی برای بلند مدت با این آدم دارید، سعی بکنید چارچوب ها رو بیشتر بهش یادآوری بکنید و نشون بدید که میدونید یا متوجه این دروغ ها میشید و اجازه ندید که این آدم بخواد شما رو بازی بده. البته این رو بهتون بگم،
بخش از رفتارهاش به واسطه حالا منفعت طلبی نیست، یه بخش از رفتارهای این آدم کلا ذاتاً اشتباهه. تربیت غلط داشتن، به روش‌های اشتباهی تصورات غلط رو پرورش دادن در ذهن این آدم رو تبدیل به این ورژنی کرده که الان داریم در موردش صحبت میکنیم. به هر جهت این رابطه میتونه یه رابطه عاطفی قشنگ باشه، به شرط اینکه حواستون رو جمع بکنید و به این آدم یادآوری بکنید که به دنبال یه رابطه کوتاه مدت و لحظه‌ای یا صرفاً جهت سرگرمی نیستین. اما توی انتخاب دوم و افرادی که روی گزینه 2 نیت داشتن، ببینید 2 تا عامل خیلی خیلی مهم توی ارتباط با طرف مقابلتون میتونه که خیلی تاثیرات بسزایی رو برای آینده ارتباط داشته باشه. اول از همه اینه که ما با فردی طرف هستیم که متاسفانه میتونه توی یه موقعیتی شخص غیر از شما رو هم توی زندگیش داشته باشه، یا در گذشته رابطه‌ای رو داشته که هنوز اثراتش ادامه دار باهاش تا الان هم اومدن. یعنی اینکه یه ازدواج ناموفق، یه رابطه عاطفی عمیق طولانی مدت، یا یه چیزی شبیه به این که یه اشتباهاتی رو پشت سر گذاشته باشه. ببین این آدم اصلا ذاتاً زمانی که اصطلاحاً با شما آشنا شد و رابطه رو شکل داد، اصلا به دنبال رابطه بلند مدت از اولش هم نبود و شاید به خاطر اینکه قبلا آسیبی رو از جنس مخالفش دیده بود فکر میکرد که باید احتیاط کنید که دوباره مورد آسیب قرار نگیره. اما خیلی مهمه بدونید اگر زمان این ارتباط براتون مهمه، یعنی به بلند مدت بودن ارتباط علاقه‌مندید، باید این رو بدونید که روی کسی دارید نیت میکنید که ذاتاً خودش رو مدیر و سرپرست یک ارتباط میبینه، یعنی مالک اون ارتباط، همه کاره اون ارتباط. میتونه پرخاشگری کنه، میتونه مبارزه قدرت از خودش نشون بده، میتونه رفتارهای بچگانه از خودش نشون بده و یه بخشی با این آدم میتونه دچار مشکلات بشه. پس باید بدونید یا انعطافتون رو بالا ببرید و با شرایط خودتون رو در واقع هماهنگ بکنید، یا در جریانش باشید با این آدمه. شرایط نمیتونه راحت باشه. نیش زبان نمیتونید بزنید، ولی نیش زبان ممکنه بچشید ازش. یعنی چی؟ یعنی که این آدم هر چقدر بدش میاد کسی باش بد صحبت کنه، میتونه با دیگران بد صحبت کنه. و در واقع اون چیزی که با این ارتباط باید بدونید اینه که یا اگر آدمی هستید که میتونید قدرت رو 2 دستی تقدیم طرف مقابلتون بکنید، تو این رابطه بمونید. اگر نه، بدونید که نمیتونید برای داشتن قدرت مرتبا باهاش مبارزه کنید، چون زمان لحظات خوب ارتباط رو از دست میدید و ممکنه ارتباط به کات برسه. پس کلیدواژه مهم این ارتباط. مواظب به حرف زدنتون باشید. سعی کنید که به هر حال توی تقسیم قدرت زیاد خودتون رو جلو نبرید. اگر میتونید که قدرت رو واگذار کنید و بعد اینکه حواستون به یه شخص سوم یا یه رابطه دیگه یا اثرات یه رابطه گذشته هم باشه که میتونه خلل رو در رابطه ایجاد بکنه و مشکلاتی رو رقم بزنه. خیلی تاکید به زمان این رابطه داره میکنه. اگر مدت زمان زیادی از این رابطه گذشته، هنوز پتانسیل ادامه دار بودن رو داره، ولی اگر روی فرد جدید نیت کردید، باز هم انگار داره سعی میکنه بهتون بگه راه رو برای ورود افراد جدیدم باز بذارید. این آدم خیلی آدم اصطلاحاً اذیت کننده، میدونی، خیلی لجبازه، خیلی ادعای قدرتش میشه. خیلی خوب، روی حرکتی نیت کردین. امیدوارم پاسختون رو از این انرژی خواهی دریافت کرده باشید. آرزوی بهترین ها رو دارم برای شما. اگر از این دست انرژی خواهی ها دوست دارید، با دوستاتون به اشتراک بگذارید، شیر بکنید، لایک یادتون نره و حتما نظراتتون رو به من بگید. روی چه موضوعاتی انرژی خواهی بذاریم، چه جوری باشه بیشتر دوست دارید، احساسی باشه، کاری، مالی باشه، هر چیزی که هست رو بیان کنید. ماش به کله تک تکتون. خدا نگهدارتون.